نه خواهش کنید بابایی کار نمینه خب این چه شد؟ ما هم سیمی جریان شما هم حالا ایرا بیان خب الان دوباره هم هی اذیت میکنه یا اون شرطشی میتونستی بگو زمینی دمت و نیدمت فلان برمان دوار ما برو یه جلسه مثلا یا بینی گو وسیله یاری یا پرتاب شکنه یا وسیله و مثلا این ریزه رخت پاشی کنه رخت پاشش میکنه مثلا بمیگه دوره برم تا برم اون شهر لباس بسو نوسیش خب یه آدم میتره تو میتره بورش الان که مثلا خوش شیران تو خوابشیم و ماشین بسید که مثلا شیری داره میتره باشم بچم رفتاره جوری نیستن چه بخواب مثلا جوری رفتاره کنه چه خودم که ببینیش الان فیلمش هم دارم مثلا میتره باشه اعتماد کنه یا بسید بگیر ازش الان مثلا شما یه ایران بگو بچه نبرو میخوام برو مثلا باید بهش تهران بیام میتونم باید اعتماد کنم یا آقا مثلا باید ولی او آقا جوری رفتاره کنه که خودم که آقا ببینیش تدریب مثلا این 5 دقیقه خوبه 5 دقیقه مثلا یه وسیله یه چیز سونی یارسی دو بخش منه و معذرتی خوام فلان با ما بعد میبینی بلا فاصله داخل همون انگار اعصابش قاطی و کنن یه جوریه ما سفیده این مشکل در تعالیب نره دیگه نونو الان هم پاسگاه ما رو صورت جلسه چه؟ دوباره بدرفتاری و دوباره رمضه ها؟ دیگه ما بیایی باز من اذیت میشه و دیگه داشتن تحت فشار می‌نهاده یا شروع خب دیگه رنگ داره ما پاسگاه اومد صورت جلسه چه دیروزم رفتم برو سر تشکیل و موقعش که دادگاه گوی یک شنبه بیو دادگاه قاضی ساعت چند؟ شاهدت و چیه تبیار صحبت ساعت 11 اونی شاهدته؟ شاهدم حس همیتیم فیلمش هم دارم فقط منطقه آلمانم باید او شوهر من بیا یا نه نه لازم نیست که شوهرتون حتما حضور داشته شما برای شاهدت تبوار دفاعات انجام بده حرکت بزن اگه شوهرت خواست خوش دفاع بکنه یا دفاع کنه اگه نو یعنی که حرفی ناره دفاعی ناره هم برن شما رو باز دادرسی متوقع نمیتونه آقا بیاره وقتی نیار قاضی هم اصل ایده برگی که برشون حتما دفاعی ناره حتما رو اتهام شه بنام چه قبول داره دادرسی ادامه داره شما شاهدت تبوار ادله تبوار بازپرس زینه زرکشون میزنه برنامه استماعشون میکنه که مثلا یه کاری کنید باش صحبت کنید بگی مثلا یا طلاق شبره که زن بتره برای جای زندگی کنه سر سامون بگیره بخواه عروسی کنه بخواه هر کاری میچی کنه بس هم مثلا اینطوری ببینی حالا تو که مثلا قبل از جلسه که صحبتی باش کنم که اگه بابی مثلا با هم بریم دادگاه دیگه کارمون یه سره کنه مثلا بگید نیام بودرم ای تو هی لیفتشی اطلاقمو هی طولی چشه ولی اگه که با هم بره مثلا باش صحبت کنی شما مثلا قانه رو بود که بر اطلاق بسری ابلاغه هم میدیم شما؟ فعلا نه دباش حالا هم جوری بود که مثلا اون آقا با هم بره برو بسا اطلاقمون رو به یه سر خیلی حالا باش تماسی گیریم که قبلش بیا باش صحبت کنیم حالا نظرش چه قبول کنید که توافق هم جدا بودید ولی اون قطعا رو حالا هر مهریتون حسه بس مسائل مالیتون هم حس کوچولو هم که یه قطعا هزانتش با شما نه یعنی 1% احتمال ندید هزانتش بیفته با شما بچه تا 7 سالگی هزانتش با شما ما همین رو بشیگم ولی رو مثلا دوی مثلا گاه خواه معامله کنه و بیکنی مونه دمه زمینی دمه دوره بره با اصلا به توان نگهداری بچه نماره همین مشکل میگه حالا خواهیم تو جوری باش صحبت کنی قانش کنی که دیگه رفتیم داخل دادگاه دیگه اطلاق ما بودی از باره الاخر نیا همون بدن دوباره باز ادامه شید امروز که بحث ما راجع به اون ضرب و جرم و مزاحمته ولی اگر حالا بیایید با هم توافق بکنید شما یا مثلا شکایت رو بگذار که یه صلحنامه توافق کلی بنویسید که ایشون راحت به شما طلاق بده حالا شما هم دیگه رضایت بید کلا تمام رو بره خدا ما الان بلا تشریفم من روستاوا و رو ماشین بجرم بیا بیرو هیبرم او و ایبر مایه مثل سرما مخواد دست دورم گفته زیارم و سر
برام و دادگاه و پاسگاه و هیچی و 10 تا بپرسم تا یه جایی برام خیلی هم اذیتی درست. باش حالا شمارش بود که زنگ باش بزنم. شمارش داخل گوشی میکنم داشتم یه سری داره ببینمت اما این شمارشه ولی با تلفن ما نگیرش نه شمارش بخون سیم رو تمام کنید خانمتون الان ایران نشسته این دفتر منه من وکیلم ساعت 11 هم که جلسه دادرسی دارید ببین آقای حسین پور به نظر ما حالا میتونم بهتر بینیم بیاییم با هم توافق کنیم این قضیه‌تون یه جوری حلش بکنیم متوجه شما ساعت 11 جلسه رسیدگی داریم حالا ایشون هم شاهدش هم مدارش آماده که با این وضعیت پیش بره محکومیتتون حتمیه متوجهی؟ ما که پیشنهاد رو می‌کنیم که یه صحبتی با هم داشته بودیم کارتون یه دفعه حل رو برید قرار نیست برگردین یه لاغر حلش کنیم به درستی جدا بودیم نه این صحبت کردنه که هر چی ما قبول کنه که صحبت نیسته یه مقدار شما باید کوتاه بیه یه مقدار هم ایشون کوتاه یکی به قول شما بحث توافق یه چیز دو طرفه‌ای باید بود به هر حال حالا شما یه بچه‌ای هم داریم قطعا مسئله بچه هم باید در نظر بگیرید حالا ایشون یه چیزهایی مربوط به خوش ممکنه ما از بگذره آقا مدین کمش کن آقا نفقه کمش کن از این شکایت بگذره ولی در خصوص بچه ما اصلا مسئولیت خود بچه مهمتره شما مثل تکیه دوری سر این بچه مثلا الان نزدیک حالا 1 سال یا 2 سالشه شما که توان نگهداریش ندارید کسی دیگه هم نیست که از بچه نگهداری بکنه غیر از خود مادرش شما بچه تایی شیر بهش بدید؟ چطور تایی شیر بهش بدید؟ خانم دوم بچه هر مادری بچه هر شیر خود مادرش یخوره با مادر خوش راحت تره با مادر خوش آروم تری بود این صحبت یه صحبت غیر منطقیه شما حتی باید روانشناس هم صحبت کنید حتی میگه هر شما مادر خود رخه همین شخص من و شما هم شما یک زن دلیان میکنم که با مادر تا بگره نیتره شما مادر خود لازم مادر خود رخه این بچه مادر خوشه خواه مادر خوش دوست داره مادر خوش باید بالا سرش بود یک زنی بچگی نمیده نگهداری بکنه جز مادرش ما بیاییم دفتر حالا هر کجا سری به دفتر ما تا قبل از ساعت 11 حالا چرا قضیه همین حلش بودیم خیلی خوب نه این کار مهمتره شما لطفاً بیاین که تا ساعت 11 اگر به نتیجه نرسیدیم دیگه لااقل بنده خدا اون به دادرسیش برسه چون شاهده فلانش همه آماده ایم خواهش کنم خداحافظ حالا باش تماس کنیم گویم بذار جمعی رو به مدار باش حل بکنیم تو همین هم مثال در بار برحال حرفستش کنید راجع بچه بخونم نگرداری کنم هم شیرین زیر شما نیت بچه مادری خواهم باید مادر خوش کنم بیاید رو تکلیف رو روشن کنیم میخواد حالا یا شد در روی توافقنامه کلی نویسیم ایشون حاضر رو شما انتخاب بده حالا راجع به حقوقتون هم اگر صحبت دارید خودتون بکنید مهلیتون حسه نفقتون حسه حضرت نصفتون حسه بله حالا هیچ نفقه همون نداره هزارت فرزند که کاملا با خودتونشون 2 سالشه الان جلو حسابلش بسته این بگیم حسابل خانمش استفاده کنه اصلا اون حساب دیگه کارش ناره
خیلی رفت اومد داخل اون کار سر میکنه خیلی که خوب. برداشت داشتیم 30 نفرم اگر خانمش هیچ شغلی ناره جای بیمسیش رد نی بود و پولی هم حسابشو خارجی بود پس مالی حقای خانمش اونه دیگه نه درست. مثلا خانوادگی پول داره مثلا تو دلش وضعش خوبه خب نه میگه منشه حساب و پولی های پدرشی ها به حسابش من جا راحتی میام تا بیام بشیم با هم صحبت کنیم حالا اگه رو بذاری سمتایی بشین و بگی تا هم نه راحتی بفرمایید بشین دست دارم حالا بشین و بذاری راحت بشین ساعت چنده یه 3 دقیقه باقره مشکل 11 خب این باز باشه تماسی که سخت بیرد نه الان دیگه بشن جناب تماس جو افتیده بعد گفتی برید داخل دفتر من سر کار به حقیقته یه کار رو زیاد کار درستی دیگه خواهم برم تحقیقتون چی واقعی چون ساعت 11 جلسه داره یکی با عنوان ضرب و جر یکی با عنوان مزاحمت و شهادتش هم آماده اون جلسه و فیلم و فلان هم داره اون محکومیتون قطعیه ولی خب بذار با هم تو توافق حلش کنیم هم شما راحت کنید هم من کار راحت و که تو ادامه دارتنش درست نیست چون هر لحظه هر زمانی به هر حال برید من خود اذیتش میکنی حالا مشکلاتی درست میکنی قبول کنید نوع رفتاری که ایشون داری فرمایید راجع به شما رفتار خوبی نیست رفتار درستی نیست چه فرموده مثلا چه رفتار درست نیست حالا شما اگه یه لطفی کنی لطفتون میبه 6 میلیون بریم حالا یا چیزی بدی بشید یا خوب نیست حالا اینطور نبینیش یه رفتار نمیشونیده با اجبار وارد کنیم برها تهدید کنیم در تربیت دارم الان یعنی اصلا ساکت آروم الان که بعد ما که باید برخوردی کنیم مهمه خب چه کنیم آیا حسین پور حالا دنیا رو یه تو بحث باید دیگه. صحبت کردم صحبت چه کنیم نظر شما چنه باید زن باید رنجشون خب گوش با میره همه رسیده براش دختر رو خوب ملاقاتش رو بگرامش آخر خونه خون تاته خون بود ولی یک ملینا تو دختر بود باید بذاری که ده بودن مثلا همون گوش میره نصیحات مدام پیش بیاری که نه موقع که یه ساعت 2 ساعت 3 ساعتی حقیقتش به این نتیجه رسیدم و شیرون بیاد کامپی ساختمون خونه ماشین مثلا سی خود مثلا یه دختر خب پیمان کامپون با خانم دو باش مراقبت این دختر به پیمان بود سی هم مثلا در هفته خدا بارد باید برسه ببینه اصلا چی شما میگی بشه دلیل هم باشه مثلا دوست داشت مادرش نمیخوام مثلا نو مادرش باشه نمیخوام 2 سالش این نو باشه مثلا نو باشه. با مادر نیاز داره و با پدر نیاز چی نیاز داره؟ یعنی الان مادر با خانم را مادرش شناسه با خانم ارتباط برقرار کنه هیچ خب، شیری خانم نمیخواد داره. خانم با شما شیر داره باشه شی مشکل خیلی الان متوجهی مگه شیر نخوره الان چه وقت داشتی رو میخره باید ماشین خوشگم کمک غذای شیر خوش شما شی خوشی نشیدی تو رو پس شیر خوشه شیر مادر چی میخواد اصلا چی ببین نظر شما میگی میخواد بریم به خانه رفت بده آسیب بزنیم مخه من از اگه شیر خرام خب کلا اصلا تجیاب کنی نه بس سلامتی هر شما بی رفت بده سکن غیر منطقی صحبتی کنیم الان آوردی به تیرو ساعت 11 دادگاه ما شاهد دارم فیلمم دارم برو محکوم تیرو ولی خوب به تیرو بیو با هم بریم برو طلاق مبو برو پیزندید میمیرم پیزندید خود صحبت خوبه خب من بشی کن باشه من یادم به شرط که دوره نه این بچه تا 7 سالگی قانوناً هزانتش با فرزند من زن نستری خب برو به سبیا کیا به سیت نبرد بسون کار دوری دختر بسون خیلی میخوام برم اگر هم تا 1 سال نهایت 6 ماه یا نهایت 1 سال ایشون بلا تکلیف بمونه یعنی نه شما بیا طلاقش بدید نه یه باش زندگی بکنید ایشون تر دادخواست طلاق بده یعنی خود دادگاه طلاقش میده شما هنیته تا اول در یه آدم اینه بلا تکلیف بدید خود الان یه مثلا داخل تو مثلا زندگی مثلا شرایط ایستی مثلا دختر مثلا سخت
خب یه هونه داره زندگی کنه بله، سرپناهی داره، آشپزخونه اسپلان دارم، داره، همدستشویی دارم. بیرون توی بیابون یا پیشوارو کلیسه درآمدی چی رو مثلا نه شما موظفی نفقه باشید ببینید خب برداشت چی کنم بدیم مثلا به شرط چی دختر مثلا تخون اصلا این بشه ته شما نیواسه اصلا گیرم ایشون هم بگذره اصلا این خانم گیرم که بگذره این بچه شما میتونید ازش نگهداری بکنید مادر شیخا باز هم مادر شیخا 10 تا 200 تا زن هم که شما بگیرید باز هم به 100 تا زن رو با مادر خوشی گرده همونطور چیه این بغل مادر خوش آرامش نیاز داره بغل مادر خوش آرامش داره این بغل مادر خوش خوی برش این بغل مادر خوش شیری خوره این بغل مادر خوش اصلا هیچ زنی بشه که زنی نیده نگرداری کنه ما الان دکتری که بسه تا بابا باره اصفهان ته دکتر او رو دکتر نیست رسیده ای که نه بریزه نه پیل دارم نه وسیله دارم نه ایترام بره اگه ایت تلام ها بری ایترام بیریه بسون نه فقط بسونم ماشین خواهمزن دومی گانتی بگیرم با تو خواهم چطور دومی بشترم ما با تو وقتی موتدی هیچ رابطه با هم نوری ما یه با تو بیارم خواهم تینه بیرش خب خیلی تینه تریه نه مثلا شما با تنو تصمان بودید کلاف نه بسیم خب هم معلم ما دیگه با هم نیست ما خب اگر ناشرا شما یه بندازه یه دکتر تحمیلش بکن باشه تا با دکتر بیاد اتفاقی بشه نه نه از این آسان که با مثلا خانم دوم و مثلا دختر رانتی میبرم اینا با خانم دوم خانم سوم اصلا این بچه مادرش میاد حالا شما رنگ دکتر اگه دکتر از سالت پرسید باشه که میتونه حرف بزنه شما خود نونی چشه مادرش که دکتر آمانه که به علاوه بچه ما این مشکلات داره این بیماری نداره این حال هواش طوره یه بچه دور داخل سرما رابطه این چیز مثلا ضعیف بود این رژیم غذای خوبی اصلا رابطه مثلا مصرف نشه رابطه خیلی خوب ضعیف شد نفقش با شما نه این بچه تا 18 سالگی نفقش با شما اما قسطندی چی کنم خب مهدی رو قسمندی کنی نفقه رو قسمندی چیز خوبه ولی نفقه فرزند بوده شما نه به این خانم هم نیست و بچه خب خودش پرداخت چی کنم بگیم مثلا علاج مثلا تماشاتی که بیاد تشریف نمایون کنی الا ببین در مورد بچه الان نفقه بچه ما برام تا ما بتونم اونم بچه ما برام توی دکتر ما الان هیچ پیلی نامون چون میخوام برمش خب من فعلا حقیقت ایجای رفتم مثلا سر کار خوب من فعلا پرداخت نشده خودی چطور که بزرگش که ندی حقوق تا پرداخت الان نشه خانده بوده بزرگ چی کنم تو هر روز نمیری بگیم ما ماشین دارم پیل دارم اصلا سرمایه چیزی دارم ندارم الان یعنی اصلا داری هیچ چیزی ندارم کار کارگر ساده ولی هیچی نوری کارگر ساده ای که چشم یه موقعی که یا اون روی ما همه چیز دارم چطور الان هیچ چیز نداری اصلا کارگر ساده بدن شما هر چی که ناشته بودی باید نفقه یک بچه رو پرداخت شغلی ندارم درآمدی الان پول ندارم خیلی خوب حالا خانم جداش کن خب من وقتی شکایت اعتراضی نه نگهداری بکنی یا من میخوانم بلا تکلیف بگیش خدا خوشش نیایی خب من شرایط شکایت سازگار دارم بود پلان هست ها خب من استرشی کنم تا برای یه سال تو من نیوری بوی ما خونه ایدمت ماشین ایدمت زمین ایدمت حتی پیلم بخیر ایدمت دوره برام خب الان چطور پیل نروری نفقه بس این پرداخت کنی؟ خب من مش مال خانم دوم میده خانم دوم من به خاطر من چی گفتم دوره دوست دارم که طوری میده این دوره خب بره بخاطر همون خانم دومه تنجبوبی بش بگه بش پیل بسون نفقه این برام خب زایده میرم مثلا مهریه میرم نفقه زایده به پیل نخرسه شما حقش صاحب بشه پول چی کنه شما حقش بشه بده اصلا خبراتش میدونم نداره ما دین گردنده اداش ما کار رو برداشت نشد این خانم اطلاع شدی حقوقش رو پرداخت کنی نفقه فرزندت هم قطعا باید پرداخت کنی و این بچه هم تا 7 سالگی اذانتش قطعا با مادره نه تلاش اضافه بکن نه منطقیه نه عاقلانه نه قانونیه هیچ مادری بچه دیگری نمیتونه زد اصلا بحث فرزند یا قانون کاری دو قاضی کاری به شما و آقا ناره مسئولیتی بچه در نظری گرفت مادرش هم مشکلی ناره که این آقا از هر لحاظه این است که طلاقش خود میره خود تا لحظه ایشی بتنه تحویل بچه به هیچ وقت به شما تحویل داده من طلاقش میام میتونه قانونن طلاق هم ما دادخواست زنیم یه جوری طلاق شد آقا الان با هم بیا بریم ساعت 11 هم جلسه دادرسیتونه شاهده میان فلان میان
احتمال محکومیت هم خیلی زیاده. یه محکومیت هم یه سر بقیه محکومیت بده. اون کار سختری بود. تا الان بی بای میانه ایمون به هر حال یه نبود. شاید محمد چی من میبرم فقط مشکل خطی بذارن خطی. الان بعضی شما بره گروه نیاز نیست اصلا نرفت. ایشون شاید چه بره دفاعات انجام میده، کار انجام میده. ولی ما همین شما بیان مشکل حل بود. کاملا حل بود. خودسایی با مشکل حل. یک شما ایشون اطلاع بدید. دو نفقه شرط فرقاش پرداختی کنید. این بچه هم به 7 سالگی اینطوری خانمه مادرشه. شما هم هفته دو رو تبره ببینید. ببینیش آمد نه چی سن با رفتم برو مثلا خیلی نلشی رو خیلی خوب شما ممکن رفتار درست نبود. شما دلیل با تیم قابل داخل ببین نه. الان مثلا یه مشکل دم در دارم. کنه بلند کنی زن بزنی. رضایت نیتاسی از اینا. خب چی کاری؟ شیشه ماشین من ایشی کرد مثلا ببین یه وسیله یه تیشیار این بوش ما هوا پرتاب شکر بعد اون زیر مثل بزن. اما زوج گرفتم ویل از ببین مثلا چیه هر الان تازه داره خشش میده دوشی ماشین برای خود یه جایی رو بزور یه سنگی یه ماشین فلان من شیشه ماشین نشکست من شاید چه نیمه دوری به بشه آسیب میزنی و خودم با یه حرفت نه الان یه خوش مثلا تا چند روزه هم بابر مثلا داخل زندون یه چند وقت پیش من نور خود دختر رو بیارم خب شیشه ماشین هر موقعی که رفت زندان هم بشه یاره شما نگرده بشه اصلا این زندان نگرده بشه دفاع چه اون چی شیشه بشکنم اون خیلی اذیت خوب، شما زیرم اصلا آزار هیچ اذیت دیگه که من مجبور میرم 100 بار به یه بارشون نمیزنه یه مدار قانونی کلا خودمون نگازی یه مدار وجدانتمون قانونی نگازی که طرفداری بود مثلا چیزی قانون هیچ طرفدارش کس نیست قانون طرفدار حقه حقی که شما رای زینه دوم میسیدی حالا بنابراین هر چیزی دیگه این خانم کجا جدا یه حق حقوقی داره اونو باید بهش بدید یه بچه نامایی نیاز به مادرش داره اصلا تو میتونی نگهداریش کنی اصلا همین الان که هم نوابون میتونی او زنم هیچ موقع نگهداری میکنه هرش مراقبتی کنیم فکر کنید نه هیچ کس میکنه تجدید ماده چه به چیزی دو تا پرنده مشخص کنم مشخصه شما نخه بپرسید یکی هر چی توی خیلی در از نیست قضاوتی کنیم نه قضاوت طرفدار الان یعنی ما برای شما محکم با طرفدارشون یک دو همشون حق باشه اگه حرف بی ربطی زنه تمام میریم ما بی ربط حرف زنیم این دریا هم همینه بچه ناممایل نیاز به مادرش داره اصلا نداره. اصلا نه ببین نه نیاز شما بی بشه نه نیاز خانم بی بشه این بشه به مادرش نیاز داره الان این ولی بخیر مادرش مادرش تخت به مادر نیاز داره به موس نیاز داشته نیاز بیشترش به مادرشه 90% نیاز به مادرش اصلا داره قبول میکنم خیلی خوب حالا ما هم رگه دادگاه ادامه داستان ادامه بدید اشکال نداره این پرونده ادامه پیدا کنه ما با این کار به خوبی حل بده تازه به نفع شما هم بگوییم این پرونده سال 11 دفاع حلی بود رئیس صادری بود مطمئن بود دوم بحث طلاقش هم 6 ماده تکلیف مشخصی بود مهریه‌اش باید بدی نفقه‌اش باید بدی اجرت النصف هم باید بدی و کار فقط سخته بود یه پیشنهادی بخشه اگر اینکه چی مثلا طرفدار خودت دوره خود تحویل بدی تا من پیر و نه ماشین همه چی خب یه شرط به طلاق ایشون از ما فرزندش نگذره نگذاری نه کاری نه عقلا نه منطقا نه وجدانا قابل قبول نیست تاثیر خیلی چی باید صحبت کنی چی اشی بود دوره نه نه تصمیم نیست حق داری گفت خانم بچه نمیشیدی؟ نه چند ماشه بچه؟ الان باید بپرسیم دوری بزن چند ماشه الان 20 بار خیلی خوب اصلا تو خود دیگه بود جوشی هم خب بعد نمه زوجی خیلی خوب و جوش نگیر بچه خطرناک هستن بس همه رو ماشه من مادر یادم بیره حوصله تن آرامو سای یادم 4-5 شما حسین بود آقای حسین بود قابل نیست اصلا باشه اصلا چی خیلی خوب باشه به تو چی بود قانون نکنم انجام یاد کنم خب من غیر منطقی حالا مشخص الان نیم ساعت دیگه اینو بنشسته قشنگ فهمه ست آدمی نه مشخصه اشکال نداره شما این فقط ادامه بده اون بحث طلاق الان 6 ماه 7 ماه که بلا تکلیف داری اقدام بکنید 6 ماه گذشته الان خیلی خوب یک دوست آدم بگذره ایشون تکلیف محکومیت دیگه هم صادروه این رأی صادری بود این بلا تکلیفی 7-8 ماه هم حسه این پرداخت نفید کردن نفر هم حسه ستاش اینا
دادگاه مجبور شد رأی ثابت کنه. دست بچه‌م هزانتش با خوده. یه بار دو بار در مزاحمتی که اصلا کلا معنی بوده. و منم برم دادگاه. قانون کاملا از شما و بچه شما حمایت کنه. حالا ایشون داره خوش قصه کنه حالا هر چیزی. دست در ما برم برای دادگاه دیگه با کار مردم و دیگه کار باشه نامشون شما بفرمایید. خیلی ممنون. بهتون برسیم. حالا بشه با خوبی حلش کنیم ولی کسی موافق نیست. اصلا آدم به شما نیستی رو. دست در نکنه. خیلی ممنون. باشه. شرمنده از یه شما یه ساعت وقت تلف کرد. خداحافظ آقا. به سلامت. سلام حالت خوبه؟ ممنون. این چیه؟ میخواد؟ دور نیست؟ نه نیست نه فقط یه اون کفشش تگردن بشن ثابت نیست مکاش نیست کنون؟ نش ایدرایه چند بدم؟ 13 سال کنون؟ سنفاش راحت به اولی بگیم شاید پاش دیش بدم میشه که نداختیش کنم یه دونه بودارم نداشت اکثرا میگم ستا درست کنم یه دونه مثل اصحابش هست یکی نه که بودیم میشه کافش درست سرویس خواب قهوه‌ای برسه اون کرم یا اون کرم قهوه‌ای برسه خدا میکنم سلام تیره بوده تیره شب
Dede. Dede. Mani رو قربونت بره الهی. بتاعت غزوات تمیز بشرو بچه سیفا و بیرونه راشی سیسی من ایزنی راشی مقطعاتی بومونه چی بشه راشی
بیا غذا طبخ غذا طبخ غذا طبخ ماشي غذا طبخ بخير بخير غذا بخير غذا بخير ها بخير فقط أنا بشون أكلم ليس راشوا شيء صدقت أخي نيجري خي منا بجري حتى إيش كنا نيجري ما بعد قهره غضب غضب صدق ببي غضب خليه بس عليه أنا أقول جمع بيقول برا غزات خبر برا مريض برا راشوا آقای پراتور دست در نکنه چیزی مهم آوردی خیلی ممنون يحسن أو شكلا يحسن شنو بلو درد دوام برام تای دکتر دخترم خوبی خود بخوری تا نمیرم چه بروفم ده تمام خاشنا زیتی بیارم خیلی خوری نبروفم تای مرکی بدرمو Habire صدا کن مهیدانی ندارم بکنم همون دوارمه بلی
Su. İşte durum bu. بیاد اینو بخواد الان غذا درست کنم سید بخواه باشه فعلا چه گسنتی اینو بخواد و یه ساده غذا درست کنم سید تنزیون و الی گوشیش نجرو خط نرا خواستم اش بگم پرستونه ایتری بام بوری اسفان دست دین دارم زنگش بزنم من گوشیش ایجره یعنی درد تو با ما گتب قنم در مالی بود پات ما و دست سرده بسم الله الرحمن الرحیم نه بخاطر چه معدت خالی نبود بس با اسباب بازی که تمیز بشورم هم خودکاریه هم چه سیفندیه باید سیزندش کنم به آینه بدوزن چه پشملش نداری بخری 40 دقیقه هم با دارو التبرمت بخری من پشتی اینو مرا درد تده و میره آشغالی تیدروری خیلی مریضی بود تا یه بار زنگ آمد الی منن گوشیش ایجره منم کوره باش بگم پرستو مریض تری بوریش اسفان این فکر کنم هیا بیا اینونم هر داشت یاسه خط شاید نره بیشتر زایلم خط نره
دبی که روسته چی و خارج اومه اصلا خراب نبودی چقدر جنسش خوبه سینه تند خراب بودن الیافی هندروم جنس با جنس خیلی فرقه کنه آدم هم با آدم فرقه کنه بیا